سلام. توی این ویدیو میخوایم در رابطه با قابلیت لاگینگ در دات نت با هم دیگه صحبت بکنیم. ما از لایبرری های جانبی نمیخوایم استفاده بکنیم و فقط از لایبرری های خود دات نت و مایکروسافت که در اختیار ما گذاشته برای عملیات لاگینگ استفاده بکنیم. من اول توی کنسول توضیح میدم که این سیستم لاگینگ چطور کار میکنه و بعدش میریم توی بلیزور و اونجا هم نشون میدیم که به چه شکل هست. من یک اپلیکیشن دات نتی اینجا دارم. شما برای اینکه از سیستم لاگینگ دات نت بتونید استفاده بکنید، اولین کاری که باید بکنید اینه که اکستنشن نوگت پکیجش رو نصب بکنید. توی دات نت کور همه چی نوگت پکیجی شده دیگه، یعنی همه چیز جدا از هم به صورت پکیج های مختلف گذاشتن. توی کنسول خب چون خام هست و هنوز روش چیزی نصب نیست، اول باید نصبش بکنید. شما تو بخش نوگت پکیج سرچ میکنید microsoft.extension.logging. اوکی، اینو که سرچ بکنید، اصلی ترین پکیج برای لاگینگ این پکیج هست، مایکروسافت اکستنشن لاگینگ، که همونطور که میبینید 2 بیلیون و خورده ای دانلود داره، یعنی عملا رو همه پروژه هست. اینو اول نصب میکنید. این هسته اصلی انجین لاگین ماست. این که نصب شد، حالا باید یه پرووایدر نصب کنید. پرووایدر چیه؟ پرووایدر اون چیزیه که این لاگینگر رو از این میگیره و تصمیم میگیره با این لاگینگر چیکار بکنه. مثلا توی فایل ذخیره بکنه، توی دیتابیس ذخیره بکنه، توی کنسول ذخیره بکنه، توی ایونت هندلر ویندوز ذخیره بکنه و چیزهای دیگه. مثل انتیتی فریمورک که ما پرووایدرهای دیتابیس داشتیم برای اسکیول سرور و ما اسکیول سرور و اوراکل و اینا، اینجا هم به همین شکله. شما باید پرووایدر لاگینگی که میخواید استفاده کنید و اینجا مشخص بکنید. برای مثال من اینجا یه پرووایدر دارم به نام کنسول، یه پرووایدر دارم به نام دیباگ. کنسول میاد روی کنسول چاپ میکنه لاگتون رو، دیباگ میره توی کنسول دیباگ چاپ میکنه، ایونت سورس میره روی ایونت چاپ میکنه، ایونت لاگ میره توی ایونت های ویندوز مثلا چاپ میکنه و چیزهای دیگه. برای مثال ما فعلا رو کنسول کار میکنیم تا فقط آشنا بشیم با سیستم لاگینگ. خب اینم نصب کردم. پس یه دونه خود هسته اصلی و یه دونه پرووایدر کنسولیشو نصب کردم. حالا میخوام توی پروژه کنسولی خودم سیستم لاگینگ دات نتی رو بندازم. دقت کنید از لایبرری های جانبی و قدرتمند دیگه مثل استریلاگ و دیتالاگ و این چیزا نمیخوام استفاده بکنم، فقط نیتیو خود دات نت. وقتی که پکیج رو نصب کردیم، ما برای لاگین کردن توی دادت نیاز به یه آبجکتی داریم از نوع آیلاگر. من اینجا بزنم یوزینگش رو بزنیم. شما باید یه کاری بکنید به این آیلاگره برسید. اینجا میگید آیلاگر فکتوری به اسم لاگر، مثلا فکتوری، این سازنده لاگرمونه دیگه، به اسم لاگر فکتوری دات کرییت داره. یعنی برای شما یک لاگر فکتوری میسازه و داخلش یه تنظیماتی داره که باید انجام بدید دیگه، درسته؟ به صورت اکشن هست. پس میشه کانفیگ به این شکل. حالا میخوایم تنظیمش بکنیم. شما وقتی کانفیگ رو بزنید دات، ببینید اینجا برای ما اد کنسول میاره. اد کنسول این برای چی اینجا اضافه شده؟ چون ما پرووایدر کنسول رو نصب کردیم. اگر پرووایدر دیباگ رو نصب کنید، اینجا اد دیباگ هم میاد. دقیقاً مثل انتیتی فریمورک که پرووایدر رو نصب میکنید، اینجا یوز اس کیو ال و یوز مای اس کیو ال این چیزا هی بهش اضافه میشه. من الان میزنم اد کنسول. تمام، یک پرووایدر کنسولی بهش اضافه کردم. این پرووایدر کنسولی وظیفش اینه که توی کنسول لاگ ما رو چاپ بکنه. وقتی که این کار رو انجام دادیم، حالا باید از لایر فکتوری یه دونه گت لاگر بکنیم که به چی برسیم؟ ما گفتم باید به یه چیزی برسیم به اسم آی لاگر دیگه، درسته؟ پس یه دونه کریت لاگر میکنیم که به آی لاگر برسیم. کریت لاگر داخلش هم میگه یه دونه کاتگوری نیم بهم بده، یعنی این لاگری که داری میسازی یه عنوانی استرینگی بهش میدید. تمام اینها برای اینه که اون لاگ نتیجه نهایی که میخواد به شما بده دقیق باشه، که معلوم بشه از کجا اومده، با چه عنوانی هست یا چیزای دیگه. مثلا اینجا گفته یا اسم کاتگوری به من بده یا تایپ به من بده، یعنی این لاگ از چه تایپی داره میزنه بیرون، از چه کلاسی داره تولید میشه.
ببینید تمام اینا برای این است که مثلا یه کاتگوری من اینجا میدم مثلا به اسم لاگر from مثلا مین، این اسم کاتگوری میده. نتیجهشو باید توی یه چیزی بریزیم دیگه که آی لاگر ما میشه. آی لاگر به اسم مثلا لاگر مساوی است با. حالا شما هر جا خواستید لاگ تولید بکنید کافیه این لاگره رو صدا بکنید. برای مثال میزنید لاگر دات، ببینید اینجا لاگ کریتیکال، نگاه بکنید اینجا رو ببینید شما با این چند تا کار دارید: دیباگ، ارور، اینفورمیشن، تریس، وارنینگ و کریتیکال. اینها لول های لاگگیری هستن. تو بحث لاگگیری لاگ شما تو چند تا سطح میتونه تولید بشه. کمترین سطح، من اگه بخوام اینجا جدولش رو به شما نشون بدم به این شکله، کمترین سطح یا کم اهمیت ترین سطح میتونم بگم لول تریس هست. در از تریس برای یه برنامه که خوب عملیات لاگین توش انجام شده خط به خط باید چیز بکنه، لاگ بندازه، بگه الان این خطم، الان این کاری کردم، الان این کاری کردم. این میشه بحث تریس. دیباگ لول بالاتر هست. مثلا شما تو بخش مدود میتونید بگید که الان این کارو شروع کردم و نتیجهش این شد. اینفورمیشن دوباره یه لول بالاتر هست، یعنی اطلاعات کلی‌تری رو میده. وارنینگ مشخصه از در واقع چیزهایی که در واقع یه اخطاری رو میخوان لاگ بندازن. ارور یه اکسپشن هایی که هندل نشدن و اونها رو لاگ میندازن. و کریتیکال در اصل یه جوری آجیل خطر برنامه‌تونه دیگه. ارورهایی که در اصل میتونه برنامه‌تون رو کلا از کار بندازه. این لول بندیه بچه‌ها گذاشته شده و انتخابی توسط شما باید انتخاب باشه که تو چه سطحی داره لاگ انجام میشه. یعنی چیزی نیستش که بگی باید مثلا اینجا تریس باشه یا اینجا دیباگ باشه. شما ممکنه یه متد خیلی مهمی داشته باشید، اگر اون متد کار نکنه باید کریتیکال چیز بکنه. یا ممکنه یه متد خیلی کم اهمیت داشته باشید، اگر هم بشه یا نشه براش مهم نباشه، شما وارنینگ مثلا میذارید، اصلا چیز مهمی نیست. نانم که کلا برای وقتیه که یعنی توی لولی نیستش. الان من اینجا مثلا یه دونه اینفورمیشن میذارم، میشه لاگ، یه دونه اینفورمیشن میذارم مثلا this is info، یه دونه دیگه لاگ میذارم مثلا کریتیکال. همجوری میتونید هر جای برنامه‌تون که خواستید کریتیکال لاگ بندازید. هیچ اصلا مهم نیست، هیچ مشکلی نداره. هر جای برنامه‌تون که صلاح دونستید که لاگ باید ثبت بشه اینجا میذارید که بدن. یه دونه مثلا وارنینگ میذارم، وارنینگ. خب من اینو راه میکنم تا هلو وردمون بیاد. این لاگا رو هم برای ما چاپ میکنه دیگه، چون اینجا لاگو زدیم. ببینید اینجا اینفو رو خود پرووایدر کنسول داره این کارو برای ما انجام میده، رنگیش میکنه، خوشگلش میکنه، داره زحمت میکشه به خاطر اون پرووایدره. اینفو رو سبز کرد، کریتیکالا رو قرمز کرد. وارنینگ هم حتی برای ما قرمز کرده. چرا؟ فکر کنم من اشتباه اینجا زدم. آره اینجا لاگ وارنینگ. ببینیم. بله ببینید وارنینگ رو زرد کرد، اینفو رو سبز کرد، کریتیکال رو قرمز کرد. این توی کنسول. حالا مثلا بخواید توی دیباگ چاپ بشه، خب قاعدتا باید چیز کنید دیگه، پرووایدر دیباگ رو نصب کنید دیگه. پس من یه بار دیگه سرچ میکنم، میرم سراغ پرووایدر مثلا دیباگ هم نصب میکنم. یا بخواید مثلا تو ایونت لاگای ویندوزتون ثبت بشه، باید پرووایدر رو نصب کنید. اینجا که اد کنسول کردم میگم config اد دیباگ. حالا هم تو کنسول چاپ میکنه و هم توی دیباگ، یعنی همزمان تو دو تا جا داره چاپ میکنه. من اینو بزنم این پایین، کنسول دیباگ اونو بیاریم، output دیباگ. بله ایناش این لاگایی که توی دیباگ من ثبت کرده. مایدش به همین شکله. یعنی شما این لاگره رو تو کل برنامه‌تون مثلا 1 سال دارید برنامه می‌نویسید، این لاگره رو میزنید، لاگا رو تریس اینفورمیشن همه رو لاگ بندی می‌کنید. بعد مثلا تصمیم میگیرید حالا این لاگو من میخوام توی دیتابیس ذخیره بکنم، میخوام توی یه فایل ذخیره بکنم. میاد اینجا پرووایدرش رو اضافه میکنید اگر باشه، یا خودتون الان یک پرووایدر میسازید و تمام اون لاگایی که کدش رو زدید دیگه خودکار اینجا خودش بر اساس این پرووایدرها میاد و پخش میشه بین جاهایی که شما میخواید. نکته بعدی اینه که هر موقع شما خواستید میتونید این لول بندی ها رو فیلتر بکنید. یعنی چی؟ یعنی ببینید الان مثلا شما یه برنامه نوشتید که حالت تریس و دیباگ و همه اینا رو زده، ولی خب طبیعتا نمیخواید همه رو
تو بحث دیباگینگ فعال بکنید. میاد اینجا تو کانفیگ میتونید بگید که ست مینیمم لول داره، مثلا میگید مینیمم لول منو بکن وارنینگ. یعنی چی؟ یعنی تمام دیباگ های تریس و دیباگ و اینفورمیشن دیگه تو بحث لاگینگ فعال نمیشه یا غیر فعاله و جای ارسال نمیشه و از وارنینگ به بعد، یعنی وارنینگ و ارور و کریتیکال فقط فعال میشن. پس شما برنامه‌تون رو مینویسید بر اساس تریس و دیباگ و هر چیزی که فکر میکنید نیازه و اینجا میتونید لاگینگ رو هی بالا پایین بکنید، هی کم و زیادش بکنید. هر موقع نیاز شد مثلا نفهمیدید مشکل از کجای میاد رو حالت دیباگ، دوباره نفهمیدید این سری میره رو حالت تریس که همه دیباگ ها رو ببینید. خب حالا ما میخوایم یک پرووایدر بسازیم. اینجا درسته زدیم اد کنسول یک پرووایدر کنسولی، اد دیباگ یک پرووایدر دیباگی. حالا خودمون میخوایم یک پرووایدری مثلا بنویسیم که این لاگو بگیره و توی یک فایل ذخیره بکنه. در اساسش هم مثلا داریم فایل پرووایدر. چطور این کارو بکنیم؟ ببینید ما اینجا یه دونه لاگر فکتوری داشتیم که کارش در واقع ساختن لاگر فکتوری بود و بعدش هم یه دونه کریت لاگر داشتیم. توی ساختش هم به همین شکل، یعنی دو مرحله، یه دونه لاگر پرووایدر باید بسازید و بعد یه دونه آی لاگر، بعد این دو تا رو به هم دیگه لینک بکنید. پس من اول یه دونه لاگر پرووایدر باید بسازم. چطور میسازم؟ یه کلاس درست میکنم به اسم مثلا مای کاستوم لاگ پرووایدر، هر اسمی که دوست دارید. این کلاس رو اولا که پابلیکش میکنیم، از اینترفیسی به نام آی لاگر پرووایدر ارسپری میکنید و بعدش باید ایمپلنتش کنید دیگه. میزنید براتون میسازه. دو تا متد داره، یه دونه دیسپوز داره که هر موقع دیسپوز شد یه عملیات رو برای شما انجام میده. ما چون لاگرمون خیلی خفن نیست که بخوایم آبجکت رو برداریم و بسازیم و دیسپوز کنیم، خب اینو فعلا کاری باش نداریم. دیسپوز اصلا نیاز نیست کاری انجام بدیم. یه دونه کریت لاگر داره و اینجا شما باید لاگرتون رو بسازید با یک کاتگوری که بهش میدید، اینا اجباریه. پس اینجا باید ما یه چیزی داشته باشیم که آی لاگر برگردونه دیگه. ببینید اینجا داره یه دونه آی لاگر برمیگردونه. پس اینجا ما باید یه کدی بزنیم که یه چیزی، یه آبجکتی، یه کلاسی که از آی لاگر ارث بری داشته باشه رو برگردونه. پس الان باید یه کلاس دیگه ای درست بکنیم به اسم مای لاگر، مای کاستوم لاگر. پس این شد لاگرمون، اون یکی شد پرووایدرمون. درسته؟ این یکی رو باید از آی لاگر ارث بری بکنیم. چه پابلیک، اینو ارسپری میکنیم از آی لاگر. این هم وقتی ایمپلنت بکنید یه سری متد میاره که باید برای شما. این آی دیسپوزیبل یعنی چی؟ ببینید سه تا متد اینجا هست. درسته؟ من از این وسطی شروع میکنم که همه راحت تره. is enable یعنی ما گفتیم چند تا لول داریم دیگه اینجا. ببینید ما اینجا حدود 6 تا یا 7 تا لول داریم. شما ممکنه این لاگ پرووایدرتون، لاگرتون مثلا فقط بخواد رو وارنینگ کار بکنه یا فقط رو اینفورمیشن کار بکنه یا فقط روی کریتیکال کار بکنه. این is enable دقیقا برای همین هست. یعنی شما اینجا لاگ لول رو میزنید، مثلا میگید اگر باید true false برگردونید. درسته؟ مثلا میگید اگر مثلا لاگ لولم مثلا دات اینفورمیشن بود، لاگ لولم مثلا اینفورمیشن بود، تو رو برگردون. یعنی من این لاگ رو میخوام مدیریت بکنم. اگر مثلا یا نمیخوام مدیریت کنم فالس برمیگردونم. اینجوری به سیستم لاگینگ دارید میگید که این لاگو من میخوام مدیریت اصلا بکنم یا نکنم دیگه. بر اساس لاگ لول اینجا میتونید چیز کنید. من کلا همه رو ترو میکنم، یعنی آقا لاگ لول هر چی بود من میخوام مدیریتش بکنم، فعال باشه در هر صورتی که لاگ لولم هر چی میخواد باشه. مورد بعدی این بگین اسکوپ هست. این بگین اسکوپ چیه؟ ببینید توی لاگ دادنتی یا آی لاگر در اصل بگیم یه چیزی هست به نام اسکوپ. من اگه اینجا هم بیام بهتون نشون بدم توی کنسول، ببینید یه چیزی میگیره به اسم آپشن دیگه. درسته؟ که ما میتونیم تنظیمش بکنیم. مثلا میگم آپشن، اینجا میزنم آپشن دات، ببینید اینجا یه چیزی داره به اسم اینکلود اسکوپ که میگه اسکوپ رو برای من فعال کن. که البته اینجا خط میزنه میگه این تقریبا منقضی شده و استفاده نکنید. نه برای همین یه چیز درست کنیم به اسم اد. یعنی سیمپل کنسول میزنم که از اون راحت تره. اینجا اوکی یعنی فعاله. این کنسول با اون زیاد فرق نمیکنه. این یه مقدار فکر کنم ساده تر باشه. اینکلود اسکوپش رو من فعال کردم. وقتی که این اسکوپش رو شما فعال میکنید
اینجا دیگه میتونید این کار انجام بدید. نگاه بکنید، میتونید به صورت هایارکی تور، درختواره تور لاگتون رو ثبت بکنید. مثلا اینجا میگم که یه حلقه من میزنم به اسم مثلا ترو، درست. بعد مثلا اینجا میگم که حالا یه یوزینگ میزنم، یا بذاریم بالا، اینجا یه یوزینگ میزنم، میگم که لاگرم دات بگین اسکوپ، دقیقا همون متده که اونجا بود که الان دارم اون رو توضیح میدم. بعد اینجا میگه مسیج فرمت رو برام، مثلا میگم فرست لوپ، این اسکوپ اول. این یوزینگ توره دیگه، یعنی دیسپوز قرار بشه، درسته؟ پس من اینو بازش میکنم، میبندم، میارم این وایل رو میذارم تو این. بعدش تو وایل دوم مثلا میذارم دوباره یه یوزینگ میکنم، میگم که لاگر دات بگین اسکوپ مثلا سکاند لوپ، اینم یوزینگ توره، دوباره یه وایل میزنم، دوباره اینم ترو میکنم، دوباره یه یوزینگ میزنم. میبینید به صورت درختواره‌ای میخوام لاگامو ثبت بکنم، میشه لاگر داد دوباره بگین اسکوپ مثلا نمیدونم چجوری می نویسم، مثلا میگم ستری لوپ. اینجا یه وایل میذارم، یا دیگه وایل نمیخواد دیگه. اینجا حالا میگم که لاگر دات اینفو لاگ اینفو اوکی این لوپ، درست. الان ببینیم چه لاگی ثبت میشه. ببینید استاپ هم نمیشه، من اینجا یه await test دیلی بزنم 1000، یعنی 1 ثانیه صبر میکنه. الان ببینید این هایارکیه رو اینجا خودش برای ما داره میکشه. فکر کنم تا حالا متوجه شدید که اون کریت اسکوپ معنیش چی میشه. میبینید اومده اینجا اسکوپ برای ما کشیده و آخرش اینجا اون پیام اینفورمیشن رو برای ما اینجا زده توی لول اینفو. این بگین اسکوپ به همین درد میخوره، زیاد چیز خاصی نیستش، فقط گفتم که ببینید برای چی استفاده میشه که ما فعلا کاری باش نداریم. خیلی نمیخوایم پیچیده‌اش بکنیم چون لایبرری خیلی خفن‌تری وجود داره که میتونید ازش استفاده بکنیم و این همین پیچیدگی هم نداره. اینو من یه ریترن نال میکنم، زیاد مهم نیست. حالا منظورش چیه اینم بهتون میگم که مثلا اینجا میگه یه آبجکتی به من بده که دیسپوزیبل باشه که من بتونم ریترنش بکنم، که حالا مهم نیست. ایزنیبل هم که گفتم. حالا اینجا اون عملیات لای اصلیتون باید انجام بشه. اینجا چند تا چیز برای من داره میفرسته که من بتونم اون عملیات لاگو دقیق بتونم انجام بدم. خب اما توضیح بدیم که المان هایی که اینجا میاد چیه. اولش که لاگ لول مشخصه دیگه، اگه شما لاگ اینفو بزنید میشه اینفو، وارنینگ یا کریتیکال. بعدش ایونت آیدیه. ببینید توی اپلیکیشنتون شما میتونید برای بخش های مختلف برنامه‌تون یک آیدی و یک تایتل یا نیم انتخاب بکنید، به عنوان ایونت آیدی بفرستید توی لاگاتون. بعد مثلا به تیم پشتیبانی بگید اگر تو لاگ مثلا آیدیش 1 بود یعنی فلان بخش برنامه را داره، اگر آیدیش 2 بود فلان بخش برنامه. این یه چیزیه که دست شماست، یا چیزی نیستش که به قول معروف بگیم استانداردی وجود داره. دست شمایی که دارید لاگو تولید میکنید، شمای تولید کننده برنامه. ساختنش هم کار خاصی نداره. مثلا اینجا میذارین ایونت آیدی، یه کانستراکتور ببینید یه دونه آیدی داره و یه دونه استرینگ، یعنی چیز خاصی نیست. یه کانستراکتور هم شبیه کلاس ویدیوشو فعلا حالا شاید بعدن ساختیم، چیز خاصی نیست. و این ایونت آیدی هم داره برای شما میفرسته. این استیت چیه؟ استیت اینجا یه جنریک تایپ هست و چیه؟ و همون تایپی هستش که در از طرف لاگر داره برای شما ارسال میشه. برای مثال اینجا استیت من میشه این، دوباره بخوایم چیز کنیم استیت من میشه این. اکسپشن چیه؟ اکسپشن هم دوباره لاگر اون اکسپشنی که براتون میفرسته. این ایونت آیدی و اکسپشن رو شما اینجا میتونید بفرستید. ببینید من اینجا اگه اوورلوداشو به شما نشون بدم، ببینید اینجا هم مسیج رو میگیره، یا اوورلود داره که ایونت آیدی هم میتونید بهش بدید، یا مثلا اینجا شما اکسپشن هم ببینید میتونید بهش بدید، یعنی اکسپشن رو بدید و مسیج هم بهش بدید. یعنی اینا رو از طرف لاگر براتی میتونید داخل اینجا بفرستید. و این فانک هم اون استرینگ یا تمپلیت مسیجی که داره برای لاگتون ارسال میشه که دوتا ما فانک رو قبلا توضیح دادیم. فانک گفتیم از اینجا شروع بشه همه ورودی حساب میشه، یعنی در اصل این دوتا ورودیه و آخرین مرحله خروجیه.
در اصل این دوتا رو داره به شما ورودی میده و اینو داره خروجی ازتون میگیره که یه استرینگه که اون لاگر نهایی خودتونه. حالا این لاگو الان تا اینجا فرستاد، اون انجین لاگ دات نت این لاگو برای من تا اینجا فرستاد. الان من میخوام اینو به صورت یک فایل تو یک فایلی ذخیره بکنم. خیلی راحت میگم اینجا فایل دات رایت یا اپن بذارم که قبلی ها پاک نشه، اپن آل تکست. حالا میگه تکست و آدرسش چیه؟ آدرسش رو میذارم مثلا mylogger دات لاگ. حالا میگه چی میخوای تو شاپ کنی؟ محتویات من توی این فرمتر است، درسته؟ قراره با این بفرسته که از نوع فانکه، دوتا ورودی هم میگیره. اینو چجوری ما میتونیم اینجا صدا بکنیم که اون استرینگ رو نهایتا ازش خروجی بگیریم؟ به این شکل میزنیم فرمتر پرانتز باز دوتا ورودی رو باید بهش بدین دیگه. ما اینجا داریمش، میشه استیت، اکسپشن هم داریم اکسپشن و خروجی رو خودش هم اینجا میده به متدمون و در نهایت تمام. البته بعدش باید یه خط بیایم پایین دیگه، میشه environment دات. الان ما یک پرووایدر لاگر ساختیم. من اینجا یه دونه بریک پوینت میذارم. حالا باید این پرووایدرمون رو اینجا که گفتیم، اینجا که چیزش کردیم، رجیسترش کردیم اصطلاحا، کجا بود؟ کافه اینجا ما اینجا یه دونه دیباگ یه دونه چیز زدیم دیگه، درسته؟ اینا میذاریم باشه. حالا لاگر پرووایدر خودمون رو هم بهش اضافه میکنیم، میشه config.add provider داره اینجا. میگه حالا اون پرووایدر تو به من بده، پرووایدری که از لاگر پرووایدر ارسبری کرده. یعنی کدوم متدمون؟ این متدمون، این کلاسمون. یه دونه نیو از این میگیریم و میفرستیم توش، میشه نیو my custom log provider. الان یه پرووایدر لاگ ساختیم و به انجین لاگ دات نت ارسالش کردیم و اینجا رجیسترش کردیم. حالا اینجا هر چی لاگ من بزنم توی فایل هم ذخیره میشه. من اینجا بریک پوینت رو گذاشتم که ببینیم این ورودی هاش چیه. ببینید من اینجا اینفورمیشن زدم دیگه، درسته؟ بذارید من اینو پاک کنم که در ساده بشه. اینا رو من کامنت میکنم. من اینجا یه اینفو زدم، یه کریتیکال کردم، یه وارنینگ، درسته؟ پس اینجا باید 3 بار بیاد، یه بار با کریتیکال، یه وارنینگ، با یه بار اینفو. رانش میکنیم. این ارور به خاطر اینه که اینو من چیز نکردم دیگه. من گفتم تو پرووایدر لاگر رو باید درست کنیم و بعد اینجا ریترنش کنیم دیگه، درسته؟ من لاگر رو درست کردم، حالا بعد ریترنش کنم. پس میشه ریترن نیو مای کاستوم لاگر. این لاگر رو به این وصل کردم. حالا رانش میکنم. ببینید اومد اینجا. چرا اومد اینجا؟ چون ما اینجا پرووایدر رجیستر کردیم دیگه. الان رسیده به اینجا، این لاگر رو داره میفرسته برای من، در اصل برای لاگر پرووایدر من. لاگرش چیه؟ اینفورمیشنه. چرا اینفورمیشنه؟ چون اینجا زدیم اینفورمیشن. ایونت آیدی چیه؟ صفر، خالیه، چون این ایونت آیدی اونور، ایونت آیدی اونور براش نفرستادیم. استیتش چیه؟ ببینید همون استرینگ است که من زدم. این چیزی که داخل میاد به عنوان استیت ذخیره میشه، چون اینجا ما نذاشتیم دیگه، ما استیت همون باید بذاریم. حالا میگم بعدشم اکسپشن نداریم، ناله، درسته؟ تمام، میره اضافه میکنه. من اینو رام میکنم. برنامه تموم شد. بریم ببینیم که آیا تو فایل ذخیره کرده یا نه. اینجا روتش میشه اینجا بین دیباگ دات نت 8 به اسم چی بود؟ مای لاگر. این لاگریه که برای ما ساخته. اینو باز میکنیم. ببینید دقیقا همون لاگایی که اونجا ما گفتیم اینجا توی یه فایل برای ما ساخت. این یه لاگ پرووایدر به همین راحتی ما ساختیم. حالا میریم توی یک انجین بلیزوری ببینیم. اون راست کلیک میکنم add new project. اینجا یه بلیزوری من اد میکنم، یه دونه بلیزور وب. نکست میکنیم. HTTPS نمیخوایم، حالت نان و ایناش مهم نیست. خب این انجین بلیزوری من، توی پروگرام بلیزوری من این روت اصلی پروگرام برنامه منه دیگه، درسته؟ همینجا که شما کریت بیلدر داره میزنه توی در واقع بلیزور من یا ASP.NET Core من که وب اپلیکیشن رو بسازه، همینجا برای ما اون لاگایی که خودمون دستی تو نوگیت پکیج رو نصب کردیم و اینجا فعال میکنه به صورت پیش‌فرض. چطور میتونیم بهش دسترسی داشته باشیم؟ اینجا میشه builder
لاگینگ ببینید خودش داره. دات دقیقا همون کارهایی که پرووایدر اینا میذاریم اینجا هم داره. ببینید اد دیباگش فعاله به صورت پیش، اد کنسولش وجود داره فعاله. میبینید میتونید کانفیگش بکنید و همون پرووایدر رو اینجا هم میتونید اضافه بکنید. درسته؟ الان من یه رفرنس به پروژه کنسولم میدم و پرووایدر اونو اینجا هم اضافه میکنم. میام اینجا توی دیپندنسی پروژکت این کنسولم رو تیک میزنم که پروژه هاش اینور مشخص بشه. حالا اینجا خیلی راحت میگم builder dot logging dot add provider my چی بود اسمش custom log provider که الان یوزینگشون نزدیم نمیاره که باید نیو بکنیم دیگه ازش. نیو الان همون پرووایدری که ما تو کنسول زدیم هم اینجا اد کردیم و همون کارو میکنه. یعنی قراره بره توی فایل و لاگا رو ذخیره بکنه. من الان رانش میکنم. ببینید این لاگا رو اینجا البته کنسول داره میزنه. من اینجا بلیزر رو من اینجا رانش میکنم. ببینید این کنسول این لاگایی که شما اینجا میبینید خود بلیزر یا ASP.NET Core داره چاپ میکنه در از همون انجین لاگینگ داره استفاده میکنه. اینجا چاپ کرد. درسته؟ خودش یه سری لاگ داره میندازه. میبینید اینا رو خودش انداخته دیگه. از همون انجین داره استفاده میکنه و لاگا رو تو کنسول داره میندازه. الان اگر پرووایدر من درست رجیستر شده باشه باید بره تو اون فایل هم همین لاگایی که اینجا هست و اونجا هم ذخیره کنه دیگه. درسته؟ پس بریم توی روت بلیزرمون. ببینید مای لاگر ما اینجا ساخته شده توی روت برنامه بلیزر. من اینو باز میکنم. ببینید دقیقاً همون لاگی که توی کنسول انداخت رو اینجا هم برای ما ذخیره کرد. خب حالا چطور میتونیم توی کامپوننت ها و پیج های بلیزری از این لاگر استفاده بکنیم؟ از این لاگری که اینجا ما رجیستر کردیم پرووایدر خودمون رو. خود بلیزر به صورت پیش‌فرض اینو توی سرویس پرووایدر قرار داده. شما فقط باید توی پیجاتون اینجکتش بکنید. میرید توی پیجتون، مثلا تو پیج هوم من میرم اینجا. الان یه کد بیهایند میسازم. کد لاگر ما اینجا آی لاگر رو اینجا میتونیم اینجکت بکنیم. میشه پروپرتی آی لاگر. فقط توی آی لاگر نکتهش همینه، باید حتما تایپ رو اینجا بدید که بدونه این لاگ داره از چه تایپی از چه کلاسی جنریت میشه. الان من آی لاگرم توی هومه، پس باید اینجا هوم رو بفرستم. همون کلاس که داره جنریت اینجا نصفشو میذارم لاگر اینجکت فراموش نشه. الان من توی override on initializeش یه دونه لاگ تولید میکنم. میشه لاگر مثلا dot information this is from logger. این الان رانش میکنم. خب این اومد بالا. ببینید اینجا لاگ ما رو انداخت. یه دونه اینفو زد. همو بهش دادیم. اینجا ببینید آدرس کامل اون تایپی که بهش دادیم اونجا برای ما مینویسه که ما بدونیم این لاگ داره از کجا تولید میشه و بعدش اون پیامی که اینجا زدیم رو برای ما اوورد. حالا توی اون فایل هم باید باشه دیگه. من الان میرم توی فایل این لاگرم بازش میکنم. ببینید اینجا هم برای ما نوشتی سیز from logger